Hello and welcome to Yeah. citizenship class. And we are going through still part 2 of the book. We are now on page 21. And so page 21, and we're going through this last section, which is participating in Australian society. امروز کلاس ما است راجع به participating in Australian society صفحه 21 و participating به معنای اشتراک کردن در جامعه استرالیا. Zoom in. Okay, so Australia encourages all citizens to participate in society. Citizens who participate in society contribute to Australia in many ways. و استرالیا همیشه تشویق میکنه مردم که اشتراک کنند در جامعه، در یک جامعه و مردم باید اشتراک کنند در یک جامعه و از خود نشان بده که در در فعالیت های مختلف و از راه های مختلف باید اشتراک کنند در جامعه استرالیا. You can join neighborhood and local communities. You can volunteer to do social and community work. You can join an arts or cultural organization. و میتونید اشتراک کنین به جامعه منطقوی یا کمیونیتی ها و یا اتحادیه ها به قسم کار داوطلبانه و به اتحادیه هایتان باید کار کنین و فعالیت نشان بدین و اشتراک کنین در رسم و رواج هر ریاست یا سرویزایی که هسته باید اشتراک نمایید. You can also actively, I'll delete that. You can also actively participate in political life. و میتونین که فعالیت های داشته باشین در یک سیاست یا سیاسی لایف سیاسی بودن. Paying tax is another important way you can directly contribute to the Australian community. Tax is paid out of the money you earn, whether it's from a job, a business, or investments. و پرداخت مالیه در استرالیا بسیار مهم است. ما باید مستقیم باید وظیفه خود
باید انجام بدیم و به استرالیا و مردم استرالیا تکس بپردازیم یا مالیه بپردازیم و هر درآمدی که داریم و چی وظیفه‌ای که داریم یا بزنس یا تجارت یا سرمایه گذاری که داریم ما باید از او مالیه بپردازیم و به حکومت استرالیا. Many of the benefits that Australians enjoy are made possible through taxes. Taxes are spent on services, which include health, education, defense, roads, and railways, and social security. و امی منافع تکس که به دولت استرالیا مردم استرالیا میپردازه ایست که مردم باید از امی زندگی کردن خود در استرالیا لذت ببره و همی تکس حکومت استرالیا به مصرف میرسانه به سرویس های مختلف یا ریاست های مختلف که مردم از او استفاده خوب داشته باشه به مصرف میرسانه. به طور مثال به صحت عامه مردم و تحصیلات و قوای نظامی و سرکار جور میکنن و خط ترن و بعد دیگه کارهای خوبه که انجام میتن و همیشه دوباره پس به مردم بر خود مردم به مصرف میرسانه و یا پول سوشال سیکیوریتی یا سنترلینک که به مردم میپردازه این همش از امی بنفت یا منافع مالیه گرفتن از مردم هست که دوباره مردم به مردم به مصرف برسانه. By working and paying taxes, you can support the government to provide these important services to the Australian community. و امی تکس را که ما بر دولت میپردازیم یا پرداخت مالیه و این ما یک کمک به حکومت میکنیم به دولت میکنیم و این بسیار مهم است و که این تکس ما میپردازیم به خاطر که در حکومت استرالیا پس امی مصرف در اتحادیه ها و یا سرویس های مختلف به بسیار خوبی به مصرف میرساند تا مردم در یک فضای صلح و آرامش زندگی کنند. These services help make Australia the peaceful and prosperous country it is today. State and territory governments and local councils also collect taxes to pay for services. و همی کمک تکس به کمک تکس یا مالیه مردم است که مردم حکومت استرالیا را
به یک مملکت بسیار آرامش و سلامی زندگی خود مردم پیش میبره و یک حکومت یا کشور کامیاب و موفق به وجود میاره و هر استیت و تراتوریش و هر شهرش دولت استرالیا و کانسل یا نایه های مختلف تکس جمع آوری میکنن و در سرویس های مختلف به مصرف میرسانند. Paying tax is required by law. Tax is collected by the Australian Taxation Office, ATO, from both businesses and individuals. The ATO works to ensure all citizens are aware of their tax rights and obligations to pay the correct amount of tax. و امی تکس یکی از قانونهای استرالیا می باشه که باید مالیه را به دولت از مردم جمع آوری نمایند و به دفتر تکسیشن یا ریاست مالیه یک جا شده و از هر بزنس که هست به تنهایی تکس بپردازن و امرای تکسیشن یا دفتر مالیه یک جا با مردم کار کنن و فرض و وظیفه خود بدانند و امو به حساب درستیش و اندازه‌ای که برشان تکس مقرر شده باید وظیفه خود بدانند و به مالیه را بپردازند. Okay, now we're going to go to our slideshow with the keywords. So this lesson will cover Australian taxes. And the keywords to learn are participate, society, tax, investments, collect taxes, prosperous, obligations, and Australian Tax Office, or the ATO. لغت های امروز از بین درس های خود جمع آوری کردیم و کور میکنه درس امروز ما راجع به پرداخت مالیه و اشتراک کردن در یک جامعه. participate اشتراک کردن، سوسایتی جامعه، تکس مالیه، investment سرمایه گذاری، collect taxes جمع‌آوری از مالیه، purpose به معنای purpose موفق و کامیاب، obligation وظیفه و فرض، Australian Tax Office دفتر مالیه یا ریاست مالیه، ATO به معنای Australian Tax Office. Participate. Participate means to be involved or to take part in.
An example of this is Australians enjoy participating in sport and outdoor activities. و پارتیسیپیت به معنای اشتراک کردن است و مردم استرالیا خوش دارند که سپورت کنند در بیرون. Society, society, a group of people living together in a community. سوسایتی یک گروپ از مردم میگن که یک جا در یک کمیونیتی یا یک منطقه زندگی کنند. Australia encourages all people to participate in society. Citizens who participate in society contribute in many ways. و حکومت استرالیا مردم تشویق میکنند که اشتراک کنند در یک جامعه و سیتیزن و مردم اشتراک میکنند و خود به نمایان میکنه بر کارهایی که انجام بدن از راه‌های مختلف. Taxes. Taxes are a compulsory contribution to local, state, and federal governments. تکس یا مالیه یک قانون اجباری است که باید مردم به دولت و نایه‌های منطقویشان یا کانسلشان مالیه باید پرداخت کنند. Citizens in Australia must pay taxes. Paying taxes is one way they can contribute to Australian society. و مردم استرالیا باید مالیه بپردازند و امی است که خود به شراکت و به مردم باید خود نشان بدن در یک جامعه که باید چه قسم تکس و بپردازند یا مالیه. There are different kinds of taxes people must pay in Australia. The first one is income tax. This is a tax that is paid from money you earn at a job, a business, what a business makes, or through investments. In Australia, there's a tax-free threshold where you do not have to pay tax until you make more than that amount. So after you make more than about $18,900, then you must start paying tax. و تکس های مختلف است از وظیفات مختلف است که باید استرالیا به حکومت استرالیا مردم تکس یا مالیه بپردازند. البته اگر دکتر است یا موزیشن است یا ای که معلم است، پلیس است و هر شغل هر وظیفه‌ای که دارن، اگر انکمی که دارن باید به دولت استرالیا و یا باید به دولت استرالیا مالیه بپردازن و یا اگر کدام سرمایه گذاری دارن از هر آن چیزی که دارن یا اینوستمنت یا سرمایه گذاری میکنن باید به دولت استرالیا مالیه بپردازن. و کسی که از $18,900 اضافه کار میکنن، یعنی
اگر $18,900 کار میکنی تکس نمیگیره از پیشت. وقتی که از $18,900 اضافه شد باید هر کسی که باشه باید تکس به دولت استرالیا بپردازه یا مالیه. Another tax is called General Sales Tax, or GST. This is tax that is paid when items are bought and sold. If you look at the bottom of your receipt, you should be able to see an area that says GST total, and that tells you the amount of tax you have paid. و یک تکس دیگه است که به نام General Sales Tax، یعنی چیزی که میخریم یا میفروشیم ما باید برش از امو جنس یا هر چیزی که باشه ما باید تکس بپردازیم. او تکس به نام GST یا General Sales Tax میگه. Property tax is another tax that we must pay. This is a tax that is paid when a house or a business is bought. In Australia, property tax is called stamp duty. و تکس دیگر است که ما هر ملکیت یا چیزی را که به دست میاریم یا میخریم، مثلا اگر خانه میخریم یا بزنس میخریم یا میفروشیم ما باید مالیه بپردازیم و همین مالیه را به نام استامپ دیوتی میگن. Taxes are spent on many services we use in Australia. Healthcare, the hospitals, the doctor's offices, education, fixing schools, building new schools, paying the teachers, roads, fixing the roads, building new roads, railways, and community centers, libraries, and more. و امی مالیه و مالیات را که از مردم حکومت استرالیا جمع آوری میکنه این را به مصارف خود مردم میرساند، یعنی به صحت عامه صحت عامه کمک میکنه و به تحصیل مکتب و فاکولته تحصیلات کمک میکنه و یا به جور کردن سرک ها و خط های ترن و دیگر ای که کمیونیتی سنتر ها آباد میشه و کتابخانه ها آباد میشه و به طور مثال چیزایی که خوبه را که امی تکس مردم برش سرش به مصرف میرسه به تمام ازی و امثال دیگه چیزا به مصرف میرسه که حکومت استرالیا امی تکس پس دوباره براهای خوب و سرویس های خوب به دسترس مردم قرار میده. Paying tax is required by law. Tax is collected by the Australian Tax Office, or the ATO. و همین تکس یکی از قانونهای تکس یا پرداخت مالیه یکی از قانونهای استرالیا می باشه که توسط وزارت مالی استرالیا جمع آوری می شود که به نام ATO یا Australian Tax Office گفته می شود. Now we will go to our test questions. This is question number 1. سوالا رو میخوانیم و سوال اول A society is
A, people from different countries. B, group of people living together. C, people who pay taxes. سوال اول ما است که امیر خود جامعه چی است؟ ای مردم هستند که از مملکت‌های از کشورهای مختلف آمدن. بی گروپ از مردم هستند که یک جا زندگی میکنند. سی مردم هستند که تکس یا مالیه میپردازند. The correct answer is B. جواب سوال بیسته. گروپ از مردم است که یک جا زندگی میکنن و یک سوسایتی یا یک جامعه را تشکیل میدن. Question number 2. Taxes are paid to the A, the police. B, federal, state, and local governments. C, local businesses. سوال دوم است که میگه آیا مالیه پرداخته می شود به A برای پلیس، برای حکومت و یا برای بزنس های منطقوی. The correct answer is federal, state, B and local government. بیش جواب دوم است. مالیه به دولت پرداخته می شود یا به حکومت. Question number 3. GST stands for A, goods and services tax. B, gifts and sales tax. C, general sales tax. سوال سیام GST به معنای چی است؟ یا سمبول یا به معنای چی است؟ A به معنای یک مالی خوب است که برای سرویس های مختلف پرداخته میشه. بی گفت است، توفه است یا به تکس فروخته می شود. سی جنرال سیلز تکس یا برای چیزایی که خریداری میکنیم است. The correct answer is GST is General Sales Tax. Question number 4. Taxes are used for many services that we enjoy in Australia. True or false? سوال چهارم است که مالیه ایره که پرداخته می شود استفاده میشه و سرویس های مختلف که مردم از آن لذت ببرند. آیا درست است یا غلط؟ The answer is true. Question number 5. It is required by law to pay taxes. True or false? سوال پنجم آیا پرداخت مالیه یکی از قانونهای استرالیا می باشد؟ The answer جوابش هست true. بله. Okay, that is all for today. Thank you for coming to class and keep practicing and learning. And we will see you next week. Thank you. تشکرم از آمدنتان به صنف سیتیزنشپ و پرکتس کنین بخوانین. باز هفته آینده بخیر میبینیم. روز خوش داشته باشین.